پارسال من یه لایو توی اینستاگرام داشتم که اتفاقا خیلی هم لایو جنجالی شد و معمولا لایف هایی که بدونم به درد همه میخوره توی یوتیوب هم شیر میکنم. حالا انتهای این ویدیو لینک اون یکی لایو هم براتون میذارم. جالبه که بیشتر از 1 سال از اون لایو میگذره و از اینکه میگم جنجالی شد دلیلش اینه که خیلی ها دوباره اومدن قرض زدن تو مردم رو داری میترسونی، کسایی که میخوان بیان نروژ رو داری ناامید میکنی که نروژ گرونه، زندگی سخته، به هیچ جا نمیشه رسید و از اینجور داستان ها. مثلا یه لایو یهویی بود مثل همه لایو های من توی اینستاگرام و هیچ برنامه‌ای هم نداشتم با کسی توی اون لایو مصاحبه کنم، ولی یکی از دوستانی که اونم نروژ زندگی میکنه اتفاقا اومد توی لایو. ایشون هم درباره مسائل اقتصادی نروژ خصوصا برای دانشجوها صحبت کرد چون دانشجو بودن. خلاصه که لایو خیلی خیلی خوب و مفیدیه برای کسایی که میخوان بیان نروژ و حتی نروژ زندگی میکنن. حتما دیدن این لایو رو توصیه میکنم. حالا بعد از 1 سال، دقیقا بعد از اینکه خیلی ها اومدن به من انتقاد کردن که نه اینجوری ها هم که میگی نیست و خیلی هم اوکی همه چیزو و همون کلیشه هایی که خیلی از ایرانی ها همیشه درگیرش هستن. خارج چون شایسته سالاریه آدم بره اونجا تلاش بکنه بالاخره به اون چیزی که لیاقتشو داره میرسه و خب من منکر این مسئله نیستم که به نسبت مملکت خودمون واقعا برای کسی که وجدان کاری داره و واقعا کارشو بلده بله جای پیشرفت هست، ولی موانع خیلی خیلی زیادی وجود داره که توی ویدیوهای مختلفی درباره‌اش صحبت کردم و امروز دیگه نمیخوام الان دوباره حرفای تکراری بزنم، شما رو ارجاع میدم به همون ویدیوهای قبلی. حالا توی این ویدیو من چیکار کردم؟ رفتم سراغ 2 تا از ارزون ترین خونه هایی که توی اسلو الان برای فروش هست تا متوجه بشین که تورم چقدر بالا رفته و چقدر این روزها خونه خریدن سخت شده. گذشته نچندان دور اینجا حتی با وام دانشجویی توی اسلو توی پایتخت نروژ خیلی ها اولین خونهشون رو خریدن توی سن مثلا خیلی پایین 20 و چند سالگی، ولی الان قیمت ها اونقدر بالا رفته که واقعا برای کسی که توی سن بالا میخواد مهاجرت کنه به کشور نروژ و دید درستی هم نسبت به مسائل اقتصادی اینجا نداره و کلا دید درستی نسبت به چطور پول در آوردن و چطور پس انداز کردن و چطور پول رو زیاد کردن هم نداره و کلا تعریف ثروت و رفاه توی ایران با تعریف رفاه و ثروت اینجا خیلی خیلی متفاوت هم هست. خیلی میتونه چالش برانگیز باشه و اشتباهی هم که اکثر ایرانی ها میکنن میان اینجا اینه که فقط هم اینجا نه توی ایران هم یعنی سبک زندگیشون اینه، طرف میبینی که یه زندگی خیلی خیلی متوسط حتی به پایینی هم داره ولی میره آیفون قسطی میگیره. حفظ ظاهر براشون خیلی مهمه. آدمایی هستن که پولدار نیستن ولی دوست دارن سبک زندگی آدم‌های پولدار رو دنبال بکنن که خب این باعث میشه که هر روز فقیر و فقیرتر بشن. حالا توی نروژ اگه بخواید این کارو بکنین که واقعا کلاهتون پس معرکه، از یکی از دلایلی که الان شما توی گروه‌های فیسبوکی و کلا جامعه ایرانی‌های نروژ و حتی اروپا خیلی میبینین غر میزنن که نه توی اروپا نمیشه پولدار شد، اینجا همه پولتو باید بدی مالیات. دقیقا به خاطر همینه که نمیدونن پولشون رو چجوری باید سرمایه گذاری بکنن. اولین کاری که میکنه یه ایرانی معمولا چیه؟ همه ایرانی ها نه اکثرا دارم میگم اگه حقوق خوب اینجا داشته باشه اولین کاری که میره باهاش میکنه گرون ترین ماشین رو میخره. بریم من این 2 تا خونه ارزون در اسلو رو اول به شما نشون بدم و بعد برمیگردیم به ادامه بحث. اولین واحد ارزونی که میخوام بهتون نشون بدم قیمت پایه بیشتر از 2 میلیون کرون گذاشتن و متراژ این آپارتمان هم فقط 12 متر مربع، یعنی در واقع میشه گفت استودیو تا آپارتمان. حالا بریم عکساشو نگاه کنیم ببینیم این 2 میلیونی که قیمت پایه گذاشتن
به چه شکله. خب پنجره بزرگ داره که امیدوارم آفتابگیرش هم خوب باشه، چون مشخص نیست پنجره شرقی غربیه. کل ساختمون همینه. ببینین آشپزخونه رو گوشه میتونید نگاه کنید. حالا بعضی از این آپارتمان‌هایی که اینجوری کوچیک هستن سقفشون بلنده و یه راه پله خیلی کوچیک میزنن و یه اتاق خوابی در واقع بالا میندازن. این هم سرویس بهداشتی. این آپارتمان طبقه 4 بدون آسانسور و اینم پشت بوم که منظرش بدک نیست. نیمکت هم گذاشتن، میشه استفاده کرد و آفتاب گرفت. و لوکیشنش لوکیشن عالی نیست، بد هم نیست، به مرکز شهر نزدیکه اما بالای شهر به حساب نمیاد. یعنی این قیمتی که گذاشته حتی قیمت برای لوکیشنش هم نیست، فقط فکر میکنم به خاطر دسترسی خوبش به مرکز شهر باشه. آپارتمان بعدی هم باز لوکیشنش فقط نزدیک مرکز شهر، 25 متره. این یکی رو که قیمت پایش رو گذاشتن 2200. مثل آپارتمان قبلی مصرف انرژی قرمز که باعث میشه هزینه برق بالاتر از حد استاندارد باشه. و حالا بریم داخل این آپارتمان رو ببینیم که به نظر من میشه از این به عنوان اتاق وحشت یا اتاق فرار استفاده کرد، اینقدر که این خونه داغونه. رنگ ساختمون خیلی عجیب به نظر میاد، یعنی یه زرد خیلی بد رنگه که انگار یه آدم سیگاری چند دهه اینجا زندگی کرده بدون اینکه این آپارتمان اصلا رنگ بشه، که اگه اینطور باشه این خونه واقعا بوی گندی میده و با چند بار رنگ کردن مشکلش حل نمیشه. همونطور که میبینین حتی زحمت نداره یه رنگ سفید بزنه موقعی که برای بازدید آپارتمان میان. حداقل بازدید کننده ها این رنگ زشت دود گرفته زرد سیگاری جلوی چشمشون نباشه، اصلا براش مهم نبوده. و خیلی عجیبه، لوکیشن عالی نداره اما با اعتماد به نفس قیمت بالا گذاشتن. اینم آشپزخونه‌اش که میگم چند تا دکور هالووین شما بخرین قشنگ میشه اینجا رو کرد اتاق فرار اجاره بدین ازش کسب درآمد کنید. سرویس بهداشتی رو که حتی زحمت نداده یه دوش معمولی براش بذاره. نمیدونم واقعا هیچ تلاشی برای رنگ کردن و بازسازی این خونه نشده. بازسازی منظورم مثلا خب خیلی ها خونه هاشون رو بدون اینکه بخوام بازسازی کنم میفروشن، ولی حداقل یه رنگی میزنن که اینقدر ضایع نباشه. خب ماشین لباسشویی هم داخل خونه نمیتونن استفاده کنین، توی زیر زمین ماشین لباسشویی عمومی هست و اینم انبار. و ایستگاه اتوبوس هم میبینه خیلی در مرکز شهر قرار نداره، هرچند خیلی به مرکز شهر دور نیست این لوکیشن. خب دوستان این دوتا خونه رو شما دیدین، ارزون ترین خونه های اسلو بودن. ما تا 85% هم میتونیم وام بگیریم واسه خرید خونه. میرن وام های خیلی سنگین میگیرن برای اینکه مثلا گرون ترین خونه که با بودجهشون امکان داره رو خریداری بکنن. نتیجهش میشه که خب یه خونه بزرگ خیلی خوب دارن، یه ماشین گرون قیمت دارن، اما کلی هم بدهی دارن، یه بدهی خیلی طولانی مدت 20-25 ساله، و بعدم از اون برقرار میزنن که آره ما هرچی پول در میاریم داریم میدیم برای قسط و مالیات. در واقع وقتی شما با جیب خالی پوز عالی میخوای داشته باشی، نتیجهش میشه یه جامعه کاملا ناراضی که همیشه غر میزنه که اینجا نمیشه پول در آورد، اینجا نمیشه پول دار شد. در صورتی که مسئله اینه که این افراد نمیدونن که چجوری باید پولشون رو تو اینجور کشورها زیاد بکنن. به جایی که تمرکزشون روی این باشه که سرمایه گذاری بکنن، میرن سنگین ترین وام ها رو برای چیزهایی میخرن که اصلا سرمایه نیست. اینجا نه تنها ماشین سرمایه نیست، خونه‌ای هم که توش زندگی میکنین هم حتی سرمایه نیستش. آدمای زرنگ یه مقدار جمع‌تر زندگی میکنن و وامی که میگیرن با هدف درآمدزایی هست. یعنی کسی که میبینی یه دفعه توی مدت زمان کوتاهی به ثروت میرسه و بعدم کلی ایرانی ها اینجا غر میزنن که
فقط خود نروژی ها اینجا پول دارن، خارجی ها بهشون امکان پیشرفت نمیدن، دقیقا به خاطر همون مسیر اشتباهیه که متاسفانه اکثر ایرانی ها میرن. همه نه، خیلی از ایرانی هم هستن که اینجا خیلی وضعشون خوبه، دمشون گرم، واقعا خیلی شنبه اقتصادی دارن و خوبم رشد کردن. ولی واقعیت اینه که اکثریت جمعیت ایرانی های نروژ و یا شاید حتی کل اروپا زندگی های از نظر اقتصادی متوسطی دارن. توی نروژ ثروتمند ایرانی اونقدری ما نداریم. تفاوت آدم های معمولی با آدم های ثروتمند دقیقا همینه. آدم های معمولی هر چقدر حقوقشون میره بالاتر، به همون نسبت هم فوری خرجشون میره بالاتر. فوری میرن ماشین گرونتر میخرن، خونه گرونتر میخرن، لباس برند، جواهرات برند. ولی آدم پولدار و آدم متوسط تمام وام هایی که میگیره وام هایی که واسه خرید وسایل مصرفیه، برای بهترین لباس، بهترین ماشین، بهترین خونه. ولی آدمای پولدار در عوض وامی که میگیرن برای چه چیزاییه؟ برای چیزایی که ازش کسب درآمد میکنن. مثلا میره وام میگیره برای خرید یه همین استودیوی ارزون 2-3 میلیونی که اتفاقا اجاره دادنش بسیار راحته، برای که تعداد افراد مجرد توی نروژ زیاده و کلاً متراژ پایین خونه توی اسلو طرفدار زیاد داره، واسه اینکه همون یک مقدار هزینه‌هاش ارزون تره. خیلی هم اختلاف هزینه نداره، ولی همون یه مقدار ارزون تر هم باعث میشه که افراد زیادی راغب باشن که این خونه ها رو کرایه بکنن. و اینجوریه که بسیاری از سرمایه‌دارها چند تا از این آپارتمان های کوچیک دارن. آدم پولدار وقتی میخواد وام بگیره، قبل از اینکه وام بگیره حساب کتاب میکنه که مثلا من اگه قراره برای این خونه، ماشین یا هر چیزی که قراره سرمایه گذاری بکنم و در ماه مثلا 10,000 کرون بدم، آیا میتونم با این خریدی که انجام میدم در ماه مثلا 12,000 کرون درآمد داشته باشم؟ اگر ببینه درآمدی که از اون خرید میتونه داشته باشه بیشتر از وامیه که در ماه میده، میره اون سرمایه گذاری رو میکنه. ولی آدمای معمولی نه، اصلا به این مسئله فکر نمیکنم. میگه من برم توپل ترین وام بگیرم، یه خونه شیک داشته باشم، مگه تا کی میخوام زندگی کنم، بخوام از زندگیم لذت ببرم. و البته اصلا هم اشکال نداره، خب خیلی ها ممکنه علاقه به خونه بزرگ داشته باشن، علاقه به خونه مجلل داشته باشن. ولی حرف من اینه وقتی ما چیزی رو دوست داریم بهاش هم باید پرداخت کنیم و دیگه نباید غر بزنیم. عزیزم، شما توی سن 30-40 سالگی بلند شدی اومدی یه کشور جدید، از صفر خواستی شروع کنی و از صفر هم که خواستی شروع کنی حقیقا خواستی مثل یه نروژی که از 17-18 سالگی اینجا کار کرده، حمایت پدر مادرش رو داشته و به احتمال خیلی زیاد اولین آپارتمانش رو حتی با گارانتی پدر مادر خودش خریده یا با وام دانشجویی خودش خریده. تو میخوای جا پای اون آدم بذاری و دقیقاً بری گرونترین خونه رو بخری. خب نتیجهش میشه که خیلی بهت فشار میاد و بعد میگه که آره نروژ کشور مناسبی نیست. این زیاده خواهی خودمونه که باعث میشه خیلی جاها به درد سر بیفتیم. تورم رو جدی نگیریم. بالا هم لینکی که بهتون قول داده بودم و گذاشتم. اریک تازه از دانشگاه برگشته و توی قسمت بازیافتی دانشگاه 2 لپتاپ دل انداخته بودن سطل آشغال. جالبه که اکثر این لپتاپ ها مثلا مشکل خاصی نداره، باتریشون یه مقدار ضعیف شده یا بعضیشون مشکل نرم افزاری پیدا کردن که اریک هم خب علاقه زیادی به تعمیرات لپتاپ داره و هر دفعه که میره دانشگاه کلی لپتاپ مجانی با خودش میاره. اینجور ویدیوها رو من میگیرم فوری سوء تفاهم پیش میاد، فوری دوباره کلی بحث و جدل پیش میاد. ببینید خارج هم مردم بدبختم، همه گشنن، همه جای دنیا در فقر و فلاکت دارن زندگی میکنن. اصلا حرف من این نبود. اتفاقا نروژ همچنان با تمام مشکلات اقتصادی که اروپا بعد از کرونا و جنگ روسیه و اوکراین داره، وضعیت اقتصادیش
قابل قبوله و همونطور که می‌بینید حتی مثلا توی دانشگاه هم قسمت تحقیقاتی اونقدر براشون بودجه هست که در روز کلی لپتاپه که قابل استفاده است. هنوز چند سال میشه ازش استفاده کردم، میندازن دور و من هر دفعه که اریک میاره اینا رو تعمیر میکنه به خودم میگفتم که کاش وضعیت مملکت ما ایران یه جوری بود درست بود آدم میتونست این لپتاپ ها رو پست کنه برای افرادی که نیازمندن، واقعا میدونی میخوان درس بخونن، نیاز به تجهیزات دارن ولی خب مثلا امکانات مالی ندارن. ولی خب من میدونم که ما توی ایران خیلی و NGO قابل اطمینانی نداریم که بشه این کارو کرد و حتی اگر هم باشه پست قابل اطمینانی نداریم. مثلا تصور این که من بخوام از نروژ هر ماه 10 تا لپتاپ بفرستم ایران واسه افراد نیازمند توی فرودگاه، توی گمرک، حتما اونجا آقایون نشستن منتظر و فکر میکنن چون خودشون اهل دل دزدی هستن فکر میکنن که ما هم داریم از این راه یه درآمدی به دست میاریم و آن یه گمرک و مالیاتی هم ببندن روی این لپتاپ های اهدایی که چه بسا. من یک بار برای مامانم یه دونه روسری کادو فرستادم که اون روسری رو که باز کرده بودن، بسته بندی رو جگر زلیخا کرده بودن و مالیاتی که روی اون روسری بسته بودن از قیمت اصلی روسری بیشتر شده بود، دیگه باعث شد که پشت دستم رو داغ بکنم که وسیله به ایران نفرستم، برای اینکه میبینم یه سری راهزن منتظر نشستن. دقیقاً کلمه راهزن رو میشه برای این افراد به کار برد که از مردم تلکه کنن. بله دوستان، این هم از ویدئوی قیمت آپارتمان در نروژ که آخرش رسیدیم به پست کردن لپتاپ به ایران. تا ویدئوی بعد، خداحافظ.